سلام به برنامه پلن بی این هفته خوش اومدین. امیدوارم هر جا که هستید حالتون خوب باشه و افتخار میدید که چنل خودتون رو سابسکرایب میکنید و ویدیوهاش رو لایک میکنید و دوستانتون به اشتراک میذارید که منتیه که بر سر بنده میذارید. امیدوارم از این برنامه هم استفاده کنید. این برنامه قراره فقط در این هفته به موضوع بازگشتن تحریم های ذیل منشور سازمان ملل در نتیجه اسنپبکی که ترویکای اروپایی به واسطه برجام یا همون توافق هسته‌ای بین ایران و کشورهای اروپایی یا همون 5+1 برقرار شد صحبت کنیم. به لحاظ اقتصادی، سیاست خارجی و داخلی و امنیتی بهش بپردازیم، ببینیم چه اتفاقاتی برای ایران در نتیجه بازگشتن تحریم‌های سازمان ملل خواهد افتاد. اگر روالی که در برنامه قبلی هم خدمتون گفتم و روال اجرا شدن مکانیزم ماشه در اجرای تعلیق برنامه هسته‌ای ایران بودش و بعد از اون به قطعنامه 2233 شورای امنیت سازمان ملل میپرداخت، صحبت میکنیم که چه اتفاقاتی رو خواهد داد. در سال 2000 اقتصاد ایران، هرچند که بعد از جنگ بین ایران و عراق در 8 سال فشار بسیاری به اقتصاد ایران افتاد و اقتصاد کوپنی و بسیار محدودی رو برای ایران ایجاد کرد، اما همچنان ایران اقتصادش از ترکیه و عربستان و امارات بزرگتر بود. اما بعد از تنها 25 سال از سال 2000 میلادی تا الان تقریبا اقتصاد عربستان و ترکیه و امارات 2 تا 3 برابر اقتصاد ایران بزرگتر شدن. بله، 2 تا 3 برابر تنها در عرض 25 سال. اقتصاد کشورهای همسایه ما مثل ترکیه و عربستان و امارات از ایران بزرگتر شدن. در سال 2025 IMF تورم ایران رو تقریبا 43% پیش بینی کرده. رتبه 4م در سقوط پول ملی رو در دنیا ایران داره، بعد از ونزوئلا و زیمبابوه و سودان. متاسفانه تولید ناخالص اسمی ایران از 401 میلیارد دلار در سال 2024 به 341 میلیارد دلار در سال 2025 نزول کرده. تورم نقطه به نقطه در مرداد 1404 42% اعلام شده و شرایط اقتصادی ایران در رکود و فشار بی سابقه قرار گرفته. قطعنامه‌های مکرری که از سال 2006 تا 2010 علیه ایران و بعداً قطعنامه‌های متعاقب اون تا سال 2025 که با توافق برجام همگی به تعلیق در اومدن، قراره که مجدداً فشار مضاعفتری رو بر بدنه نحیف اقتصاد ایران وارد بکنن و تاوان اون رو هم اقشار مختلف، مخصوصا اقشار کم درآمد و متوسط پرداخت خواهند کرد. با این که اعلام میشه در حال حاضر حدود 1 میلیون بشکه نفت در ایران صادر میشه، اما بعد از این اجرا شدن مکانیزم ماشه و بازگشتن تحریم‌های سازمان ملل به احتمال زیاد میزان 1 میلیون بشکه هم کاهش پیدا خواهد کرد یا عائدی ایران از فروش این 1 میلیون بشکه باز هم کوچیک و کوچیکتر خواهد شد. در شهریور 1404 بعد از اعلام
فرستادن نامه توسط آلمان و فرانسه و انگلستان به شورای امنیت سازمان ملل که مکانیسم ماشه رو فعال کردن برای بازگردوندن تحریم‌های سازمان ملل، ارزش پول ملی ایران در عرض تنها 3 روز 7% کاهش پیدا کرد. این در جایی که دلار تا مرز 110,000 تومان هم بالا رفت و عملاً بازار دچار یک شوک بزرگتری شد. اتاق بازرگانی ایران پیش بینی کرده که اگر تحریم‌های سازمان ملل برگرده، بعد از 6 ماه تقریباً ارزش دلار تا 160,000 تومان هم افزایش پیدا خواهد کرد. یعنی باز ریزش تقریباً 20% ارزش پول ملی ایران. همه اینها مجموعه فشارهایی است که قراره به لحاظ اقتصادی بعد از فعال شدن تحریم‌های سازمان ملل به اقتصاد ایران وارد بشه و تحمیل بشه. نتیجه این استقامت هسته‌ای و اون قدنامه‌هایی که ما همه رو کاغذ پاره خواندیم و گفتیم انقدر قدنامه صادر کنید تا قدنامه دونتون پاره بشه، شد چیزی که امروز داریم میبینیم با هم دیگه. به لحاظ اقتصادی تمامی شرکت‌های وابسته به ایران، چه در کشتیرانی چه در صنعت هوایی، تمامی واردات و صادرات به ایران رو تحت شعاع قرار خواهد داد. شرکت‌های بیمه، مؤسسات مالی و تقریباً هر چیزی که مربوط به اقتصاد ایران باشه تحت تأثیر این تحریم‌ها قرار خواهد گرفت. ولی ظاهراً باز هم اتفاق خاصی از طرف جمهوری اسلامی برای کاهش فشار اقتصادی بر مردم و خودش به صورت جدی در جریان نیست. اون چیزی که ما داریم میبینیم اینه که به خاطر شرایط ویژه‌ای که ایران درش قرار داره، هم تهدیدهای امنیتی و هم تهدیدهای اقتصادی و هم تهدیدهای نظامی، ایران ترجیح میده که به سمت تهدیدهای نظامی بیشتر بره، چون میدونه نتیجه مذاکره و هزینه مذاکره بیشتر از هزینه جنگه. همون چیزی که عباس عراقچی در هفته گذشته گفت. اما مشکلات جدی دیگه ای رو هم ایران پیش رو خواهد داشت. تأمین کالاهای اساسی، دارو و اقلام مورد نیاز ایران و مردم ایران هم تحت شعاع این تحریم‌ها قرار خواهد گرفت. چرا؟ همه میگن که دارو و غذا که تحریم نیست. بله تحریم نیستن، اما وقتی شما مراجعه میکنید برای خریدن مثلا داروی ساده قلب و هیچ تحریمی هم روی اقلام دارویی وجود نداره، اما پول اون رو از شما چطوری میخوام بگیرن؟ نه امکان مبادله مالی مستقیم وجود داره، نه فاینانس میشه کرد، نه السی میشه باز کرد. تنها راهی که میمونه خریدار نفت ایران چینه که بیاد و تهاتر انجام بده و کیفیتی که تا الان اتفاق افتاده در این تهاترها رو هم همگی با گوشت و پوست و استخونتون تجربه کردید. اما اینجا داستان تموم نخواهد شد. در بعد بین الملل و به لحاظ روابط بین الملل ایران در انزوای کامل فرو خواهد رفت. مجبوره که بیشتر و بیشتر به سمت شرق یعنی روسیه و چین بره و به لحاظ استراتژیک وابستگی کامل به این دو کشور پیدا بکنه که این بزرگترین روزنه آسیب پذیری ژئوپلیتیک ایران رو فراهم میکنه. چرا که تنها خریدار ایران که نفت ایران که چین هستش، اگر به خاطر روابط مالی و اقتصاد بزرگ آمریکا از خرید نفت ایران صرف نظر کنه، عملاً ایران مشتری دیگری نخواهد داشت
و به لحاظ ژئوپلیتیکی وابستگی به شرق با تمامی اتفاقاتی که تا کنون و تجربیات ما با اونها داشته نشون داده که تجربه بسیار تلخی خواهد بود. بازی نکردن بین شرق و غرب، موضع‌گیری مستقیم علیه آمریکا و در حال حاضر با همکاری تسلیحاتی که با روسیه داشتن به واسطه اوکراین با اروپا ما رو مجبور به وابستگی تمام قد و تمام عیار به شرق، چین و روسیه کرده که نشون داده که اونها هم روسیه در تحریم هست، هم چین منفعت میلیاردها دلاری خودش در معاملات اقتصادی با آمریکا و اروپا رو به معاملات نهایتاً 50 میلیارد دلاریش با ایران ترجیح نمیده. این یعنی دار زدن خود بدون کشیدن چهارپایه از زیر پا و یواش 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 زجر کش شدن. اما به لحاظ داخلی اتفاقی که خواهد افتاد اینه که گروه‌های سیاسی داخلی همدیگر رو یواش یواش سعی میکنن که مقصر اصلی نشون بدن. الان اصلاح طلبا میگن که خب همه اینا دستاوردهای آقای احمدی نژاد و جلیلیه، یادتون نرفته صحبت‌های احمدی نژاد در سازمان ملل متحد، داستان هولوکاست، کاغذ پاره خوندن قطعنامه‌های شورای امنیت و قس الهازا و اتفاقاتی که در زمان تصدی سعید جلیلی در شورای عالی امنیت ملی که مسئول مذاکرات هسته‌ای بود افتاد. مذاکرات چندین ساله بی نتیجه بدون دستاورد. البته دستاورد داشت ولی نه برای مردم ایران. در نهایت از بین رفتن سرمایه گذاری کلان ما در حمله نظامی آمریکا به مراکز هسته‌ایمون و همچنین حملات اسرائیل. از اون طرف جبهه پایداری و اصولگراها هم اصلاح طلبها رو مورد حمله قرار میدن که خب گفتید که به پزشکیان رأی بدیم که جنگ نشه، گفتید که تحریم ها رو برمیداریم. چی شد پس؟ هم جنگ شد، هم مذاکره کردید، هم تحریم ها برگشت. چی شد آقای پزشکیان؟ این داستان برای کره‌گیری خودشون استفاده میکنن. این اتهام زنی ها دردی رو از مشکلات کشور دوا نخواهد کرد، چرا که میدونیم تصمیم گیر نهایی سیاست های خارجی و سیاست های کلان ایران رهبری است و دولت ها نقش مجری اون رو دارن و این درگیری های داخلی فقط بازی های قدرت داخلی است که سودی هم برای ملت ایران در بر نخواهد داشت. گفتن حقیقت، سیاه نمایی کردن و یا التهاب آفرینی در افکار عمومی عاقبتی جز انزوا و سرخوردگی ملی ایجاد نکرده تا الان. به نظر میرسه که شرایطی خواهد بود که قدرت توزیع منابع داخلی توسط حاکمیت بسیار کاهش پیدا میکنه. نهادهای نظامی، نهادهای امنیتی، نهادهای تحت نظارت رهبری یا انقلابی و همچنین بدنه دولت و زیرساختهای اون تحت شعاع کاهش میزان اقتصاد ایران، درآمدهای نفتی ایران و معاملات و سرمایه گذاری در ایران قرار خواهد گرفت و احتمالاً تنش‌های داخلی بین جناح‌ها و گروه‌های سیاسی رو از همین بابت افزایش خواهد داد و از طرف دیگه بدنه تمامی این نیروها که اغلباً مثل مردم عادی زندگی میکنن و یه حقوق مشخص مختصری میگیرن رو زندگیشون تحت شعاع جدی قرار خواهد داد و از طرف دیگه گروهایی که به عنوان گروه‌های دورزننده تحریم ها یا میانجی های توزیع اقتصادی بین المللی ایران هستند منفعت بیشتر و بیشتری خواهند برد، چرا که
اگر قبلا با نرخ 10 تا 30% تنزیل میکردن و بعضی از این پول نفت ها رو برمیگردوندن به ایران، الان احتمالاً میزان کارمزد اونها هم افزایش پیدا میکنه، چرا که فشار بین المللی بر ایران و معاملات اقتصادی ایران افزایش پیدا خواهد کرد. با بازگشتن تحریم های سازمان ملل، چه به لحاظ اقتصادی، چه به لحاظ سیاست خارجی و چه به لحاظ سیاست داخلی، جمهوری اسلامی تحت فشار مضاعفتری قرار خواهد گرفت و به احتمال زیاد با اعتراضات گسترده‌ای در آینده هم از طرف نیروهای موافق و مخالفین و از همه مهمتر مردم عادی ایران قرار خواهد گرفت. این در حالیه که همچنان سایه جنگ بر سر ایرانه و به نظر نمیاد ایران بخواد تغییر اساسی در سیاست‌های بین المللی و اعتمادسازی بین المللی نسبت به فعالیت‌های هسته‌ای و نظامی خودش انجام بده. همه اینها از ورطه حدس و گمان دیگه گذشته و احتمالاً هر روز بیشتر و بیشتر با پوست و گوشت و استخونمون احساسش خواهیم کرد. از اینکه به برنامه خودتون توجه کردید سپاسگزارم. امیدوارم که در برنامه‌های آتی خبرهای بهتر و موضوعات بهتری رو داشته باشیم برای تحلیل. هرچند در برنامه بعدی به چند تا موضوع حاشیه‌ای دیگه خواهیم پرداخت، ولی تا اون موقع شما رو به خداوند بزرگ میسپرم. پاینده ایران و ایرانی. ارادت. خدا نگهدار.